مردی که ماها رابطه نداره باید چه کار کنه؟ چند روز قبل یه ویدیو گذاشتم در مورد چرا یک مرد ماها رابطه نداره که به درخواست شما دوستان ساخته بودم. اما در این ویدیو میخوام راهکارها رو توضیح بدم. خیلی وقتا خود مردا هم متوجه نمیشن دقیقاً چی شده که عقب کشیدن. فقط میبینن دیگه حال و حوصله هیچ چیزی رو ندارن. به نظرت اولین قدم برای برگشتن به اون رابطه سالم و گرم چیه؟ برام بنویس. سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو فراموش نکنید. همه رو دوست دارم. خیلی وقتا مردا خودشون هم نمیدونن دقیقاً چی شده که توی یه برهه‌ای از زندگیشون رابطهشون با همسر یا پارتنرشون چه از نظر عاطفی و چه از نظر جنسی کامل قطع شده. یعنی نه حس دارن، نه انرژی، نه حتی اون کنجکاوی معمول مردونه. بعد یک مدت هم عادت میکنن به همین سکوت و فاصله. اما خب بذار از همینجا شروع کنیم. وقتی یک مرد ماها رابطه نداره نباید فقط به ظاهر ماجرا نگاه کنه، باید بره سراغ ریشه ها. چون این یه علامته، یه نشونه است از یه چیزی که تو دل رابطه یا حتی تو دل خود مرد داره فریاد میزنه. مثلا یکی از دوستانمون میگفت من خودم متوجه نشدم که چی شد، فقط دیدم دیگه به همسرم نزدیک نمیشم، دیگه حوصله ندارم باهاش حرف بزنم یا حتی بهش نگاه کنم. وقتی باهاش بیشتر حرف زدم دیدم زیر این سردی یه حجم زیادی از خستگی روانی خوابیده. خستگی از کار، از فشار مالی، از نداشتن حس موفقیت، از اینکه حس میکرد دیده نمیشه. خب آخه وقتی یک مرد توی زندگی روزمرش مدام حس ناکافی بودن داشته باشه چطور قراره توی رابطش پرشور و فعال بمونه؟ رابطه فقط تخت و جنسیت نیست، یه جور اعتماد به نفسه، یه جور حس زنده بودنه. حالا بذار برات یه مثال دیگه بزنم. یه آقایی تو مشاوره میگفت من هیچ مشکلی با خانمم ندارم، اما از وقتی کارم رو از دست دادم حس میکنم دیگه لیاقت ندارم کنار اون باشم. هی بهونه میارم، هی از زیر رابطه در میرم. ببین چقدر جالبه، این آقا از رابطه ناراضی نیست و همسرش رو هم دوست داره، اما چون درون خودش داره خورد میشه از درون، ناخودآگاه رابطهش هم یخ زده. پس اولین قدم برای مردی که ماها رابطه نداره اینه که قبل از اینکه دنبال تکنیک های رابطه باشه یه نگاه به حال درونیش بندازه. واقعا حالش با خودش خوبه؟ خودش رو دوست داره؟ از خودش راضیه؟ چون یک مردی که با خودش راحته خیلی راحت‌تر میتونه با همسرش هم صمیمی باشه. حالا یه خانمی تو مشاوره میگفت شوهرم ماهاست که به من نزدیک نمیشه، نه بوسه‌ای، نه لمس ساده‌ای، فقط سکوت. انگار هم خونه ایم نه همسر. وقتی باهاش حرف زدم گفت به خودم دارم نگاه میکنم که دیگه هیچ چیزی درونم روشن نمیشه. ببینید این جمله چیزی درونم روشن نمیشه خیلی مهمه، چون خیلی وقتا بحث کمبود رابطه جنسی و عاطفی از یه جاهایی شروع میشه که ما حواسمون بهش نیست، مثل بیخوابی، اضطراب، استرس کاری، مشکلات مالی یا حتی خشم فروخورده از دعواهای گذشته که هیچ وقتم حل نشده. قبل از ادامه ویدیو اجازه بدید پلیلیست شناخت زنان رو به شما معرفی کنم.
ویدیوهای خوبی رو گذاشتم، میتونید باز بکنید، ویدیوی مورد نظرتون رو انتخاب کنید و ببینید و لینک رو هم در پایان همین ویدیو گذاشتم. همینطور در قسمت دیسکریپشن میتونید لینک رو پیدا کنید. برای همین یکی از اولین کارهایی که پیشنهاد میکنم به مردی که ماها رابطه نداره اینه که یک تایم واقعی برای خودشناسی بذاره. نه از اون مدلایی که بری توی طبیعت و عکسی از جنگل بذاری توی استوری. نه، یه خودشناسی واقعی. ببینه چی توی زندگیش خالیه، چی داره فشار میاره، چی داره خاموشش میکنه و اینطور با خودش صادقانه در میون بذاره. دوم اینکه با همسرش وارد گفتگو بدون قضاوت بشه، نه با دعوا، نه با سرزنش، نه با سکوت و انتظار، بلکه بگه من حالم خوب نیست اما دوست دارم بهتر بشم، کمکم کن. این جمله ساده شاید خیلی به دل بنشینه اما گاهی مثل یه معجزه میتونه عمل بکنه، چون همسرت میفهمه که ماجرای خیانت یا طرد کردنش نیست، بلکه یه چاه درونیه که با هم باید پرش کنید. یکی دیگه از چیزایی که خیلی از مردان نمیدونن اینه که بدنشون هم توی این سردی نقش داره. یعنی وقتی ماها رابطه نداشتی کم کم بدن هم از اون هیجان و هورمون‌ها و تمایل جدا میشه. پس حتما باید تغذیه، تحرک بدنت و حتی میزان استراحتت رو جدی بگیری. بدن تو با روانت یکیه. اگر مغزت پر از استرسه بدنت خاموش میشه. اگر روحیت افت کرده تمایلت هم افت میکنه. پس اگر میخوای دوباره توی رابطت روشن بشی باید از جسم و روحت مراقبت کنی. یکی از دوستانمون میگفت بعد از اینکه شروع کرد به دویدن هر روز توی پارک هم انرژی روانیش برگشت، هم کم کم حس کرد داره به رابطه برمیگرده. ورزش و مراقبت از خود یه چیز لوکس نیست، یه ضرورته برای هر مردی که میخواد توی رابطش زنده بمونه. یه چیز دیگه هم خیلی مهمه، اونم اینه که اگر رابطه‌ای برای ماها سرد شده نمیشه یه شبه گرمش کرد. مردی که ماها فاصله گرفته نمیتونه با یه شاخه گل یا یک شب رمانتیک همه چیز رو برگردونه. باید تدریجی، مداوم، صادقانه برگرده. گاهی باید روزها فقط حرف بزنی، فقط حضور داشته باشی، فقط لمس ساده، نگاه گرم، خندیدنهای از ته دل و کوتاه. اینا آجر به آجر رابطه رو میسازه. باید بپذیری که خودت هم یه سهمی تو این سردی داشتی و حالا وقتشه که سهم خودتو در گرما بخشیدن بازی بکنی. قبل از ادامه ویدیو اجازه بدید پلیلیست شناخت مردان رو به شما معرفی کنم. ویدیوهای خوبی گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو در پایان ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. خوشحال میشم ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. یه خانومی تو مشاوره میگفت وقتی شوهرم بعد از ماها سکوت فقط نشست کنارم و گفت ببخش عزیزم نبودم، همین یه جمله بغضم رو ترکون. دیدم هنوز امید هست. این یعنی گاهی یه جمله صادقانه از ته دل از 100 تا رابطه جنسی عمیق‌تر میتونه اثر بذاره. پس اگر مردی هستی که ماها رابطت رو قطع کردی نترس، سرزنشم نکن و فرارم نکن. نگاه کن به خودت، دستت رو دراز کن سمت کسی که دوستش داری و کم کم بسازش. این ویدیو برای همین ساخته شده که بهت نشون بده همه چی از خودت شروع میشه، از خودت ادامه پیدا میکنه و با همراهی ترمیم میشه.
اگر این ویدیو برات مفید بود حتما سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن که ویدیوهای بعدی رو از دست ندی و حتما برام تو کامنت ها بنویس که از کجای این حرفا بیشتر لذت بردی یا چی برات کاربردی تر بود، چون پیام های شما مثل یه بنزینه که چراغ این کانال رو روشن نگه میداره. ممنونم که تا اینجا همراه بودی. تو لایق یک رابطه زنده و پرحرارتی، فقط کافیه خودت رو از نو ببینی.